توی این قسمت چقدر شطرنج میدانید رو داریم. چقدر شطرنج میدانید برگرفته از یک مطلبیه که کلیه، توی کتاب هست، حالا ویدیوش هست، توی مجلات آقای مرتضوی چاپ میشد که حالا هنوزم نمیدونم چاپ میشه یا نه، ولی ایده بچگی من بود، از توی مجله میچیدم چقدر شطرنج میدانید رو و حالا حلشون میکردیم، پیداشون میکردیم، امتیاز میده و آخرش میتونیم ببینیم آیا بهتر میشیم یا نه. میریم سراغ خود بازی، هیچی مثل خود بازی بهتر تعریف نمیکنه. از یه جایی به بعد قرار شما حرکات رو حدس بزنین و امتیاز بگیرین. حالا جاشو بهتون میگم. بازی بین دو تا استاد بوده، ما سفید هستیم، بازی با E4 شروع میشه و دفاع سیسیلی پاسخیه که سیاه به سفید میده. دفاع سیسیلی بسیار ریز و ظریفه، چرا که تنها دفاع نیست، چون یک تم سیاه عقبه اسم دفاع رو به خودش گرفته، ولی درک خیلی بالایی میخواد که بعضی وقتا ضد حمله است، اصلا دفاع کردن نیست و تجربه بالایی میخواد که بتونیم دفاع سیسیلی رو درست بازی کنیم. E4 3-5 اسب F3 حرکت سیاه، پاسخ سیاه سفید، سیاه پاسخش E6 بوده که حالا میره توی شاخه‌ای مثل کان بهش میگن. به صورت کلی این ساختار که E6 میاد احتمالا بعدش A6 هم میاد، حالا جای اسب C6 و F6 و پاسخهای متفاوتی سفید میتونه داشته باشه که توی این بازی D4 رو انتخاب کرده. 13 در D4 ما با اسب میزنیم، اسب C6، حالا انتظار میره. اینجا یه حرکتی سفید انجام داده که خب حالا میگم حرکات زیاده، ولی این حرکت 3-4 ما رو به فکر میبره که این بهش میگن خیمه ماروکزی، یعنی در آینده میتونه سفید پشت این ارتشش یه خیمه بزنه، یه چادر بزنه مثل B3 F3 حالا فیل B2، اینجوری بتونه حالا مثلا دورنماش اینه. تجربه ثابت کرده که سفید زمانی که 3-4 میکنه اغلب این حرکات رو انجام میده بنا به حالا جوابای متفاوتی که میگیره. بستگی داره که سیاه چی کار میکنه. انتخابا زیبایی شطرنج به همینه که انتخابا عوض میشه. بعد از حرکت 3-4 سیاه حرکت آ6 رو انتخاب میکنه، خونه B5 رو میگیره، اسب 3-3 حرکت سفید، وزیر 3-7 حرکت سیاه، گسترش مهرهامون رو بیرون میاریم در بهترین جایی ممکن که بتونیم فکر کنیم. جای فیل کجاست؟ E2، اینجا که نمیتونه بیاد، بهترین جاش هم اینجاست. حرکت سیاه اسب F6 گسترش خودش، قلعه یه جورای خیال خودش رو راحت میکنه، هرچند که خیال راحتی نداریم ولی خب تمپیه که درسته، اینجا درسته خرجش کنیم. بعد از قلعه سیاه حرکت فیل B4 رو انجام داده، حالا با یه تهدیدی که میخوام اینو بزنم و این پیاده تکتو بگیرم. سفید اول اسب زر در C6، یه مهره‌ایه که حالا باید خرجش کنه، نمیتونه یه همش این وزیر معطل این اسب باشه. اسب زر در C6، دی زر در C6 و وزیر C2. این وزیر جاش قشنگه، چرا؟ هم ستون دی رو داره میگیره، هم پیاده E4 رو و هم اسب C3 رو. یعنی اگه با فیل C3 رو بزنه اصلا نیاز نیست با پیاده بزنیم و پیاده رو دور کنیم، میتونیم با وزیر بزنیم، چرا که بعد از اسب در E4 اینجا مهره‌های تک و تنها منتظر ارتش سفیده. خب تا اینجای کار که خبری نبوده، ولی بعد از وزیر C2 فیل C5 نوبت حرکت با سفید. از اینجا به بعد حرکات امتیازی میشن. باید حرکات رو، حالا اون چیزایی که من نوشتم رو ما میتونیم ازش استفاده کنیم، همش هم به همدیگه ربط داره. میبینیم که چطوری جناح‌ها به همدیگه ربط پیدا میکنن. نوبت حرکت با سفید، امتیازش رو نمیگم، بعد از اینکه حرکت رو گفتین خودتون میتونین برای خودتون حالا یادداشت کنین اون بغل. سفید چیکار کنه؟ حرکات مختلفی هست. اگه حرکت شاه H1 رو پیدا کردیم به خودتون میتونین 4 امتیاز بدین، چرا که این یه ایده است، یه خلاقیته که شما میخواید برفرض پیاده F تو برونی، حالا دیگه اصلا چرا F3 کنی، حالا که نمیتونی. شاه H1 میتونی 4 امتیاز به خودت بدی. اگه اسب A4 رو پیدا کردی میتونی 4 امتیاز به خودت بدی، چرا که این حرکت هم همون اندازه شاه H1 خلاقیت و تفکر بالایی که میخواد که این فیل تک و تنها رو بهش گیر بدی تا دوباره تپ
بیفته دست خودت. اگه بیسر رو انتخاب کردی 2 امتیاز میتونی به خودت بدی، چون همچین حرکت خاصی نکردی، یه ایده معمولیه. اگه فیل J5 رو انتخاب کردی بازم میتونی 2 امتیاز به خودت بدی، چون حرکات همه گسترشی هستن، حرکات زیادی هستن که انتخاب میگیرن، ولی یه جاهایی همش تک حرکته. شاه H1 4 امتیاز، فیل D4. سیاه این فیل D4 رو برای چی کرده؟ احتمالاً دورنماش این بوده که یه 3-5 کنم، فیلرم بیارم به 7، حالا یه E5 هم کنم، این فیلو کی از مرکز میخواد بلند کنه. توی همین فکرها هست. این طرز فکر اشتباهه که باعث میشه که تمپ بسوزونیم. نگاه کنین فیل چند بار حرکت کرده؟ یه بار اومده به 4، 1 2 3. بعد از حرکت فیل J5 سیاه گیر میده به فیل سفید. چیکار کنیم؟ اگه بزنید که هیچ امتیازی نداریم، فیل 4 هم 1 امتیاز بهتون تعلق داده میشه. J5 دوباره فیل J3 1 امتیاز دیگه واسه خودتون بزنیم. سیاه حرکت E5 رو انجام داده. حالا دوباره بریم توی خود پوزیشن، اون حرکات که اجباری بودن یک جورایی فیل J3، ولی اینجا سفید حق انتخاب داره چه حرکتی. دلیل میخواد، دلیل برتر حرکت قوی تر رو نشون میده. لازم نیست ما همش دنبال حرکات بگردیم. کل ارتش رو نگاه میکنیم. این قطر، ستون و عرض. اینجا رخ آ، عرض، رخ آ D1. تهدید آنی، رخ ضرب در D4. سیاه D6 کرده، قطر رو بسته، خیال خودش رو برفرض راحت کرده از این قضیه و یه قدم دیگه میخواد 3-5 کنه، احتمالاً یه ساختاری بچینه که این فیل خارج از بازی باشه و مهرهای خودش رو بیاره بیرون، شاید اصلا قلعه بزرگ بره که بعدا از این برم حمله کنی. همچین فکرایی کرده که اینجوری بازی کرده. تمپ با سفیده، این حرکت طلایی استارت استفاده از تمپ، ولی با قربانی شروع میشه. زیبا بازی کردن نیاز به قربانی دادن داره، باید یه جاهای اینجا جسارت میخواد. جسارتتون رو ببرین بالا. حرکت رخ ضرب در D4 رو میتونید پیدا کنین. 8 امتیاز به این حرکتتون بدین اگه پیدا کردین. حرکات دیگه واقعا امتیازی نداره، چون این دیگه تمپ رو سوزوندی. رخ ضرب در D4، ای ضرب در D4 و حرکت، این حرکت هم ادامه. این حرکت ظریفیه. چرا؟ چون به اسب شما حمله شده، یه قربانی، یه تفاوت قربانی دادی، ولی اصل قربانی با 3-5. این حرکت هم 8 امتیاز دیگه میگیره. چرا که بعد از اینکه اسب شما رو زد، حالا دوباره نوبت شماست و امتیاز داره. این ترکیبا، قربانی ها، پیگیری ادامه اون حرکات قبلیه. ولی حرکت درست وزیر ضرب در 3 است. هرچند که توی بازی فیل در D6 زده، سیاه وزیر D8 کرده، وزیر در 3 ادامه بازیشو. فیل در D6 2 امتیاز. اگرم وزیر در 3 رو اول دیدین 3 امتیاز به خودتون بدین. چرا؟ چون بازی که فیل در D6 شده، سیاه هم وزیر D8 کرده، ولی اگه حریف وزیر A5 میکرد، حالا وزیر در 3 رو از همون میگرفت که این خودش یک نقطه طلایی توی دفاع صحیحه. ما مجبور نیستیم. اینجایی که به وزیرمون نشسته وزیر A5 نقطه طلاییه، ولی سیاه اشتباه کرده یه جورایی و سفید با وزیر ضرب در 3 هنوز اون تمپ خودش رو بهتر داره. وزیر در 3 فیل در D6 2 امتیاز و وزیر در 3 1 امتیاز به خودتون بدین. تهدید آنی سفید فیل 5 خیلی مستقیم یه سوار بگیره و بعد از این جنگ هایی که رخ داد یه آنالیز دوباره بخوایم سفر رو انجام بدیم، میبینیم که یه رخ قربانی دادیم در ازای 2 تا پیاده، یعنی همینجوری 3 تا واحد عقبیم، ولی اینا در مقابل تمپ و قدرتی که قطر و ستون و عرض در اختیار ما میذاره بازی به یک مو بنده. حالا اشتباه که جدا، ولی پیدا کردن حرکات بالاترین کاریه که ما باید اینجا انجام بدیم. سیاه حرکت رخ J8 رو انجام داده، نوبت حرکت با سفید. چه حرکتی رو پیشنهاد میکنین؟ به چه حرکتی دلیل بالاتری میارین تا اون حرکت برنده انتخاب شما باشه؟ آیا حرکت F4 رو پیدا کردیم؟ اگه F4 رو پیدا کردیم به خودتون 5 امتیاز بدین. چرا F4؟ چون این رخ رو میخواد آزاد کنه. بازی پیاده رو زده، ولی آنالیز داره
که اگه فیل E6 کنه چه واکنشی نسبت به این حرکت میدی. چرا؟ چون اگه شما الان این پیاده J5 رو بزنی E4 رو میزنه و حالا قضیه ادامه دار میشه. ولی یعنی اینا فرصتایی که آدم از دست میده. ولی اگه فیل E6 کنه شما چه حرکتی و چه پاسخی براش دارین؟ اگه حرکت F5 رو پیدا کردین درود بر شما، ولی یه آنالیز هم داره که اسب ضرب در E4 رو چطوری حل میکنین. این هم اگه پیدا کنین یه امتیاز کامل 7 امتیازی به خودتون بدین. چرا؟ چون بهترین حرکت موجود F ضرب در E6. اگر وزیر ما رو بزنه چه بلایی سرش میاد؟ خیلی راحت شاه خفه میشه. چطوری؟ میزنم F7 رو با تمپ کیش، شاه D7. تمپ دست منه، نوبت منه. اگه کل سفر رو درست نگاه کنین مات رو پیدا میکنین. فیل G4 ماتی شاهکار. اگر خب اینا پیش نمیاد. خیلی وقتا ما یه چیزای خیلی شاهکار ببینیم توی ذهنمون ولی پیش نمیاد. ولی بازی بر طبق همین چیزها میره جلو که نشه یا بشه. توی این بازی خب سیاه فیل E6 نکرده، حالا چه اینو دیده چه ندیده بحثش جداست. پیاده F4 رو زده، نوبت حرکت با سفید چیکار کنه؟ خب F4 رو میزنیم. بله، رخ ضرب در F4، رخ G6. حالا نوبت حرکت با سفید. یه بار دیگه تمپ دست منه. الان یه جورایی سیاه انگار خیال خودشو داره راحت میکنه که مهرهاشو دفاع کرده، ولی نوبت حرکت به سفید و گیر دادن به سوژه ها باید ادامه داشته باشه. اگر قطر ستون ارز رو درست ببینیم، جناح ها رو به همدیگه ربط بدیم، این جناح به این جناح ربط داره. حرکت شاهکار فیل H5 8 امتیاز داره. فیل H5 چرا؟ چون که داره یک مانع بزرگ رو داره میگه بیا بزن منو اصلا. بازم قربانی. میدونیم بچه‌ها این بازیاست که اینجوری باعث میشه که جاودانه بشن، باعث شور و نشاط و زیبایی شطرنج میشه. اگه یه ما همش توی یک فرم خاص بازی کنیم یا بازیامون همش مهرها تعویض بشن برن آخر بازی، اون به نظر خود من حال نمیده. بازی به شور و قربانی و حالا همه چی به جاش، ولی استفاده از تمپ. ما توی همون بازی خشک هم همون تمپ همه چی رو نشون میده، ولی توی این بازی هایی که هیجانی هستن و مبهم میرن جلو، این حرکات زیباست که خودشون رو نشون میده. سیاه رو مجبور میکنه که رخ J5 کنه. چرا؟ که اگه H5 رو بزنه خیلی ساده بلای بسیار بدی سرش میاد. وزیر H8 کیش، شاه D7. حالا بعد از رخ ضرب در F7 شاه و وزیر دور میشن و حالا وزیرش رو گیر انداختیم. یه جورایی ماتش هم میتونیم بکنیم، یعنی اگه رخمون رو بزنه وزیر F8 کیش، شاه E6 و وزیر E7 همین وسط صفحه مات. بی خیال تمپمون نیستیم. خب H5 رو نزده، قطعا نمیزنه. چرا؟ چون که اگه بزنه یه همچین بلایی سرش میاد. H5 رو نمیزنه، ولی چیکار کنه حالا؟ اگه H5 رو شما نمیزنی چیکار میکنی؟ رخ G5 به خود فیل گیر میره. رخ G5 با وزیر که نمیزنیم وزیر رو بره بیرون. رخ ضرب در F6 ادامه تمپ، رخ ضرب در H5. همه چی دوباره عوض شد. مهم نیست که ما مهره هامون بره بیرون. درسته یه مهره از ارتش ما کم شد، ولی کماکان تمپ با ما و حرکات رو اجباری داریم میبریم جلو. نوبت حرکت با سفید چه حرکتی انجام میدیم؟ آیا حرکت طلایی رخ J6 رو پیدا کردیم؟ اگر رخ J6 رو پیدا کردین 7 امتیاز به خودتون بدین، چون این حرکت دوباره داره از نقطه ضعف شاه لخت و عدم گسترش سیاه نهایت سوء استفاده رو داره سفید میکنه. رخ J6 واقعا حرکت شاهکاریه. چرا که اگر بزند دوباره وزیر H8 کیش، اگه بیاد بالا وزیر J7 بهش کیش میدم. مهم اینه که این شاه خفه است، این برکه نمیتونه بره. حالا اگه بیاد E6 میزنم J6 رو کیش با تمپ. این دوباره شاه D7. رخو بزنیم؟ نه رخو بزنی که هیچی دیگه، تمام تمپت رو از دست دادی. مات. وزیر F7 مات.
یه قربانی داره دیگه پیشنهاد میکنه به سیاه و سیاه نمیتونه قبولش کنه، مجبور دفاع کنه با رخ J5. چرا؟ اگه نوبت سفید باشه با رخ J8 کار رو تموم میکنه. رخ J5 و چیکار کنیم؟ نوبت حرکتمونه، باید به بهترین نحو ممکن ازش استفاده کنیم. وزیرم وارد درگیری کنیم، از مهرهامون باید کار بکشیم، خیلی باید از مهرهامون کار بکشیم. وزیر چشکیش شاه D7، وزیر چشکیش 2 امتیاز داره و این حرکت وزیر H7 4 امتیاز به خودتون بدین. چرا که دیگه احتمالاً لم بازی دستتون اومده، دیگه میدونین که از نقطه ضعف ها این پیاده F7 که نقطه ضعف خیلی از فرما هست استفاده کنیم. وزیر H7، سیاه به ناچار وزیر E8 دیگه بیشترین دفاع رو داره انجام میده و سفید با حرکت رخ F6 3 امتیاز داره بازی رو به تموم شدن میبره. نهایت استفاده بازی چیزی به جز قطر، این قطره رو ببینید، اگه این قطر نبود اصلا اسب که برای بهترین پایگاه رو داره یا هر چیزی، این قطره که جلوی این شاه رو گرفته. اگه این فیل اینجا نبود این فیل خودش یه وزیر میارزید. این اتفاقا نمیافتاد. شاه D8، حالا حرکت رخ ضرب در F7. بعد از رخ در F7 سیاه رو یه جورایی رخ در F7 هم دیگه 1 امتیاز به خودتون بدین چون دیگه واقعا آخرشه، داره تموم میشه. سفید سیاهی فیل D7 کرده و سفید حالا چیکار میکنین، چه جوری بازی رو تموم میکنین، چه رخ E7 چه رخ F8 هر کدومشو که میخواین 1 امتیاز به خودتون بدین و بعد از اینکه این امتیازها رو شمردین خودتون رو مقایسه کنین. ما استفاده چیزی به جز این داستان ها نیست، این تمپو تمام زیبایی شطرنج از چیزای کوچیک به وجود میاد. اگه اینجوری سیاه کارش تموم میشه که نفهمید چی شد اصلا، یعنی شاید یه فیل 3-5 و یه فیل 3-5 تمپ داد، فکرش هم درست بود، بازیکن خوبی هم بوده، فکرهای قشنگی هم کرده، چطوری غافلگیر شد. امیدوارم که شما هم بتونین از این زیبایی ها بسازین. ممنون و اگه چیزی جالبی داشتین بفرستین برام تا تبدیلش کنم به چقدر شطرنج میدانید.